He said to me, "Go or I shoot you in the eye." One plainclothes agent appeared and began shooting at me with rubber bullets from about 1.5 meters away. I fell down. The same officer pointed his shotgun back at me and shot me in the eye. They pointed a laser at my head and fired birdshot from a 15-meter distance. 6 pellets ended up all over my body. A doctor removed 3 at home, but I needed to go to a hospital for the rest, as one went through my eye and landed in my sinuses near my brain. بعد از اینکه ریختن تو بیمارستان اومدن دنبالم از بیمارستان، من فرار کردم. 2 مأمور نیروی انتظامی اومدن. خب از 20 روز قبلش من اصلا خونه نمیرفتم، همش جاهای مختلف مخفی میشدم، چون از اینکه منو دیدن اسلحه پینتبال دستشون بود، سر اسلحه رو آوردن بالا، به صورتم شلیک کردن که باعث شد چشم چپم رو برای همیشه بیناییش رو از دست بدم، حتی نور رو هم احساس نمی‌کنم و باعث شد که از ناحیه دندون و جمجمه آسیب ببینم و به خاطر التهاب رگ‌های مغزم تا 1 قدمی مرگ مغزی هم پیش برم. باز هم من توی بیمارستان موردهای مشابه رو دیدم، ولی خب افرادی بودن که با اسلحه ساچمه‌ای بهشون شلیک شده بود. 50 تا 60 تا ساچمه تو بدنشون بود.